اگه میخواین فیلم بسازین، ویدیو بسازین، توی اینستاگرام و یوتیوب آپلود بکنین، اولین تصمیمی که باید بگیرین اینه که نسبت تصویر یا اسپکت ریشیوتون چی باشه. یعنی میخوایم وارد این حوزه بشین، سلام علیکم، باید تصمیم بگیرین اسپکت ریشیوتون چی باشه. امروز میخوایم در مورد اسپکت ریشیو صحبت بکنیم و رزولوشن های مختلف. منظور از رزولوشن هم اینه که وقتی میگیم فول اچ دی منظورمون چیه، اچ دی منظورمون چیه، یو اچ دی و 4K وقتی که میگیم منظورمون چیه. سلام رفقا، چطورین؟ من حسام بختیارزاده‌ام. امروز میخوایم در مورد اسپکت ریشیو یا نسبت تصویر صحبت بکنیم. نسبت تصویر چیه؟ خیلی ساده بخوام بگم، نسبت عرض این تصویری که شما دارید میبینید به ارتفاعش رو بهش میگن نسبت تصویر. یادتون باشه قدیما تلویزیون ها بیشتر مربعی بودن. این همون نسبت تصویره. نسبت تصویر فیلم های قدیمی به الان متفاوته. قبلا یه چیز دیگه استاندارد بود، الان چیز دیگه استاندارده. فیلم های قدیمی رو اگه یادتون باشه، فیلم هایی که سیاه‌سفیدن یا خیلی قدیمی نگاه کنید، تصاویرشون مربع طوره. اما فیلم های الان رو که میبینید، تلویزیون الان رو که میبینید، تصاویر کشیده ترن و افقی هن. یعنی عرضشون به ارتفاعشون نسبتش بزرگتره. به این میگن نسبت تصویر یا اسپکت ریشیو. کارش چیه؟ کارگردان ها و فیلمسازها از نسبت تصویر استفاده میکنن برای اینکه اون حس و حال و هوایی که مد نظرشون هستش رو به بیننده منتقل بکنن. الان شما اگر یک فیلمی رو ببینید که تصویرش مربعی باشه یا یه خود نسبتش از عریضهایی که استاندارد الان هست کمتر باشه و ارتفاعش خود بیشتر باشه، خود به خود اتوماتیکوار ذهنتون میره به اینکه این فیلم قدیمیه یا میخواد حال و هوای قدیمی رو تداعی بکنه. حالا بریم سراغ نسبت تصویرهای معروف. چه نسبت تصویرهای معروفن؟ از چه چیزایی قبلا استفاده میشده الان دیگه نمیشه و الان اگه شما میخواین فیلم بسازین چه نسبت تصویرهایی باید انتخاب بکنید؟ اولین اسپکت ریشیویی که قدیما، خیلی قدیم، اوایل دوران سینما استفاده میشد و الان تقریبا منقرض شده، نسبت تصویر 1:1 یا مربعه. بعضی اپلیکیشن های موبایل الان مثل اینستاگرام و فیسبوک و اینا ساپورت میکنن از 1:1، اما در صنعت سینما خیلی دیگه جایی نداره. 1:1 وقتی استفاده میشه که عرض به ارتفاع شما مساوی باشه، پس تصویرتون مربع باشه. با دیدن فیلم های مربع یاد فیلم های قدیمی میافتیم، فیلم های سیاه‌سفید خیلی قدیمی که تصاویر مربعی بود. نسبت تصویر بعدی نسبت تصویر 4:3 است. یعنی عرض تصویر اگر 4 باشه ارتفاعش 3. این تصویر استاندارد تلویزیون های قدیمی تره. الان دیگه تلویزیون با این نسبت تولید نمیشه، اما تا قبل از مثلا 2009 2008 2007 تلویزیون هایی که تولید میشدن نسبت تصویرشون 4:3 بود. اون تلویزیون CRT قدیمی ها یادتونه تو خونه هامون همه بود قبل از این دوران LCD، اونها نسبت تصویرشون 4:3 است. اگر مثلا عرض تصویر 40 سانت باشه ارتفاعش 30 سانت بود. الان تقریبا دیگه استفاده نمیشه از 4:3، اما یک فرمتی که هنوز از رده خارج نشده. ممکنه بعضی دوربینای دم دستی که شما می‌خرید برای فیلم برداری اسپکت ریشیو دیفالت و پیش‌فرضشون 4:3 باشه. با این هم خیلی ما کاری نداریم. نسبت تصویر بعدی 16:9. یعنی چی؟ یعنی اگر اینجا 16 سانت باشه ارتفاع 9 سانته، یا اگر 160 سانت باشه ارتفاع 90 سانته، یا اگر 160 پیکسل باشه ارتفاع 90 پیکسله. دم دستی ترین و راحت ترین و دیگه همه اصلا کسی هم بلد نباشه ممکنه نرم افزار تدوین رو باز بکنه، دیفالت 16:9 نسبت تصویرشون. تقریبا همه ویدیوهایی که، نه همه ولی اکثر ویدیوهایی که توی اینترنت شما می‌بینید نسبت تصویرشون 16:9 هستش. نسبت تصویر معروف بعدی 21:9. 21:9 چیه؟ اگر این 16:9 باشه 21:9 عریض‌تره. تصویر سینماییه. اینا استانداردهای سینمایی. ما الان تو این تصویر می‌خوایم مقایسه بکنیم سه تا نسبت تصویر معروف رو 21:9، 16:9 و 4:3 که قدیمی‌تر هستش رو در سه صفحه نمایش مختلف. اولین صفحه نمایش سینما هست که نسبت تصویرش 21:9، دومی تلویزیون و LCD های که همه جا پیدا میشه نسبت تصویرشون 16:9 و سومی تلویزیون ها و مانیتورهای یه خورده قدیمی‌تر که نسبت تصویرشون 4:3 هست. اگر ما تو پرده سینما که 21:9 یک ویدیو یعنی 21:9 رو پخش بکنیم چه اتفاقی میفته؟ تمام صفحه رو پر میکنه.
اما اگه توی یه دونه مانیتور تلویزیونی که نسبت تصویر اون مانیتور تلویزیون 16 به 9 یک ویدیوی 21 به 9 پخش بکنیم چی میشه؟ بالا پایینش دو تا خط سیاه میفته، چون ما که نمیتونیم تصویر رو از کادر بزنیم بیرون. پس تصویر رو یه خود جمع میکنیم که این 21 جمع بشه بیاد توی 16 ما جا بشه، پس اتوماتیک از ارتفاع کم میشه. این خط سیاهی که توی فیلم ها میبینیم به این خاطر، چون تلویزیون هایی که ما داریم، مانیتورهایی که ما داریم تقریبا همشون 16 به 9 هن. ویدیوهای سینمایی 21 به 9 تولید میشن، پس برای اینکه جا بشه این باید یه خود جمع بشه، ارتفاع کم میشه، پس اون خط سیاه مال این هستش. و اگر این ویدیوهای 21 به 9 توی تلویزیون‌ها و مانیتور قدیمی که 4 به 3 هست نسبتشون پخش بکنیم، این دو تا نوار سیاه یا بلک بارهایی که هستن خیلی بزرگتر میشن، واسه اینکه 21 به 9 باید جمع بشه توی 4 به 3. حالا اگه ما یه ویدیوی 16 به 9 رو توی 21 به 9 بخوایم پخش بکنیم چی میشه؟ ما نسبت تصویر پرده سینما 21 به 9 21 یه ویدیوی 16 رو می‌خوایم پخش بکنیم، پس دو تا بلک بار تو بغلش میفته برای اینکه تصویر 16 به 9 ما توی صفحه نمایش 21 به 9 جا بشه. اگه 16 به 9 ما توی تلویزیون و مانیتورهای 16 به 9 پخش بکنیم تمام صفحه رو میگیره، مشخصه. و اگر توی تلویزیون‌های قدیمی 4 به 3 پخش بکنیم دو تا نوار سیاه بالا پایینش نمایش داده میشه که کمتر از دفعه قبلیه. و اما اگه ویدیو 4 به 3 هم اینجا دارید میبینید دیگه، ویدیو 4 به 3 هم توی سینما پخش بکنیم دو تا نوار سیاه خیلی بزرگ به وجود میاد. 4 به 3 رو توی 16 به 9 های امروزی پخش بکنیم دو تا نوار سیاه کنارش به وجود میاد که کوچیک‌تر از مال سینماست و توی تلویزیون‌های قدیمی پخش بکنیم پر میشه. این نسبت تصویر که الان تقریبا تمام کسایی که ویدیو تولید میکنن مخصوصا برای فضای دیجیتال مثل یوتیوب از نسبت 16 به 9 استفاده میکنن. اما من میخوام یک نسبت تصویر جدید رو به شما معرفی بکنم، نسبت تصویری که تقریبا جدیده به نسبت اینها. توی یوتیوب خیلی‌ها شروع کردن دارن استفاده میکنن از این نسبت تصویر. این ویدیویی که شما الان دارید میبینید هم با این نسبت تصویر تولید شده. اگر به نظرتون میاد که یه خود تصویر کشیده است، به این خاطره که ما از 18 به 9 استفاده میکنیم. 18 به 9 همون 2 به 1 دیگه. دلیلش چیه؟ چرا از 16 به 9 استفاده نمی‌کنیم و از 18 به 9 استفاده می‌کنیم؟ یعنی عرض تصویرمون 2 برابر ارتفاعمون هست. دلیلش اینه که الان مصرف مدیا، مصرف ویدیو بیشتر از اینکه توی تلویزیون و مانیتور باشه توی موبایل، صفحه‌های موبایل. صفحه های موبایل هم نسبت تصویرشون تقریبا 2 به 1، یعنی 18 به 9. توی موبایل عرض تصویر وقتی افقی نگاه بکنین 2 برابر ارتفاع. یه ویدیو توی یوتیوب من باز میکنم، این یه ویدیو 16 به 9، یکی از ویدیوهای قبلی که توی کانال بود. این ویدیو 16 به 9 تولید شده. اگر من اینو فول اسکرینش بکنم این اتفاق میفته. میبینید تصویر 16 به 9 دو تا دونه نوار سیاه دو طرفش تشکیل شده. حالا من میتونم چیکار کنم؟ میتونم که اینو یه خود بزرگش بکنم. تصویر بزرگ میشه، دو تا نوار سیاه از بین میره، اما چه اتفاقی میفته؟ یه خود از تصویر از بالا و یه خود تصویر از پایین میره. این قطعا چیزی نیست که ما بخوایم بخش از تصویر از کادرمون بره بیرون. اگر نخوایم این اتفاق بیفته باید اینجوریش بکنیم و چون تصویر ما ارزش 16 به ارتفاع 9 هستش، اما مانیتور در که اینجا موبایل هستش 18 به 9 یه خورده بلک بار و نوار سیاه دو طرف تشکیل میشه. برای اینکه این مشکل برطرف بشه اخیراً یوتیوبرها شروع کردن از ویدیوهای 18 به 9 یا 2 به 1 استفاده میکنن که ویدیوهای 2 به 1 رو شما ببینید تمام صفحه موبایل رو پوشش میده. یکی از ویدیوهای قبلی هم که تو کانال یوتیوب هستش رو دقت بکنید، من نمیگم کدومه، اونم با این نسبت تولید کردم، خیلی جالب بود برای خودم. این ویدیو هم 2 به 1 خواهد بود. سعی میکنم ویدیوهای بعدی رو هم 2 به 1 یا 18 به 9 تولید بکنم. فکر میکنم تجربه جالبی باشه. این از اسپکت ریشیو. مورد بعدی که باید خیلی بهش دقت بکنید رزولوشنه. با چه رزولوشنی میخواین ویدیو درست بکنید؟ رزولوشن چیه؟ اگر ما تو اسپکت ریشیو نسبت عرض به ارتفاع رو داشتیم، اینجا دیگه با نسبت کاری نداریم. عدد عرض و عدد ارتفاع که این عدد هم با پیکسل شمرده میشه. رزولوشن هایی که معروفن در نسبت تصویر 16 به 9. الان از این به بعد هر چی که من میگم در نسبت تصویر 16 به 9 چون استاندارده و چیزی که معمولا استفاده میشه 16 به 9. پس فقط تو 16 به 9 دارم صحبت میکنم. اگر خواستین اعدادی که من میگم و توی اسپکت ریشیو های دیگه محاسبه کنین، باید جمع و تفریقش خودتون انجام بدین، ضرب و تقسیمش خودتون انجام بدین. الان توی 16 به 9 داریم صحبت میکنیم. توی اسپکت ریشیو 16 به 9 از پایین به بالا بخوام بگم رزولوشن هایی که استفاده میشه این هاست: 640 در 360
یا 360p. این رزولوشن کمیه. حجم فایل هایی که با این رزولوشن تولید میشه حجم خیلی کمیه، خیلی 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 مناسب ارسال توی پیام رسانه‌ست، تو واتساپ، تو تلگرام. اما چون رزولوشن پایینه و البته حجمش هم کمه، کیفیت تصویر هم یه خورده پایینه. یعنی شما توی مانیتور بخواید ببینید، توی تبلت بخواید ببینید، توی موبایل های با صفحه بزرگ بخواید ببینید، تصویر اون شفافیت و شارپنس لازم رو نداره. ولی کار را بندازه. اگر شما میخواید یک ویدیویی رو فقط جای ارسال بکنید، درست بکنید، با حجم کم ذخیره بکنید، 640 x 360 یکی از بهترین انتخاباتونه. بعدی 960 در 540 که بهش 540p هم میگن. این هم درست مثل 360p حجمش پایینه، کیفیتش خیلی بالا نیست، اما از 360 بهتره. یعنی شما میخواین حجم همچنان کم باشه اما یه خورده تصویر واضح‌تر و شفاف‌تر باشه، از 540p میتونید استفاده بکنید. بعدی 1280 در 720 هستش که بهش 720p هم میگن. 720p همونیه که ما به اسم HD میشناسیمش. البته اشتباهه ولی به اسم HD معروف هستش. این 720p HD یک رزولوشنیه که کیفیت تصویرش تقریبا خیلی خوبه، حجم به نسبت مناسبی هم داره، پیکسل هاش هم به اندازه کافی زیاد هست که به شما تصویر شفاف و شارپی رو تحویل بده. بعد از این میشه فول HD 1920 در 1080 یا 1080 که بهش 1080p هم میگن. 1920 در 1080 یا 1080p دیگه استانداردترین رزولوشنیه که شما میتونید ویدیو تولید بکنید. یه پله از این بخوام بریم بالاتر، میریم وارد فضای 4K میشیم که 3840 در 2160 که بهش 2160 یا 2160p هم میگن. باز با همین نسبت 16:9، اما ارزش دیگه 1000 نیست، 3800 نزدیک به 4000. به همین دلیله که ما بهش میگیم 4K یا UHD Ultra High Definition UHD. این هم خیلی ریز جمع جور تو پرانتز بهتون بگم، وقتی که ما میگیم 4K یا وقتی که ما میگیم UHD، منظور تصاویریه که ارزشون تعداد پیکسلش نزدیک 4000 باشه. استانداردهای مختلفی هست، استانداردهای سینمایی مثلا 4096، استانداردهای ویدیویی 3840. زیاد وارد مسئله الان نمیشیم، ولی اونی که نزدیک 4000 ما بهش میگیم 4K یا UHD. پس از 1080 بخواید یه پله بریم بالاتر، گزینه بعدیتون 4K هست، 3840 در 2160 یا 2160p. این مواردی که الان مطرح شد، رزولوشن ها و اسپکت ریشیو، اون اولین تصمیمیه که توی قسمت فنی، البته تو قسمت فنی تولید کارتون، نه تو محتوا، تو قسمت فنی اولین تصمیمی که باید بگیرین که با چه اسپکت ریشیویی و با چه رزولوشنی ویدیوتون رو تولید بکنید. اگر توی یوتیوب دارید میبینید این ویدیو رو، لطفاً همین الان اون دکمه سابسکرایب رو بزنید، اون زنگوله رو بزنید، اون لایک رو هم بزنید، خیلی ممنون میشم. توی اینستاگرام هم اگر دارید میبینید حتما لطفاً فالو بکنید و لایک بکنید که از اومدن ویدیوهای بعدی مطلع بشین. تا اپیزود بعدی، فعلا خدافظ.